қифоя Рауфова 80 сола است. 8 ماه پیش همراهی شوهرش دچار صدمه نقلیاتی شد. شوهرش جان داد، دست و پای چپی قفایش شکست. فرزند ندارد، اما شوهرش یک دختر داشت. دختر اندر نخواست از قفایه بیمار مراقبت کند و او را به خانه پیرانسالان سپارید. گفت که کودکای یاش دارم، گفت کلینم کودکای یاش دارم، انا کلینم همه کلینم. روز زمستان گفت من خونه به کارترش نمیدیش مای برده نگاه کردن نمیتونم. بعد من چیکار کنم؟ ناعلاج شدم، راضی شدم. باور دارد که حتما به خانه‌اش برمیگردد، زیرا به او وعده دادند که صحت شد با خود میبرند. هر نفر دوم در خانه پیرانسالانی بتاش در شهر ترسونزاده بیکسند. باقی مانده را پیوندان مانده رفتند. سالخورده ها از نزدیکانشان گیلمند نیستند، ولی میخواهند از احوالشان خبر بگیرند. با این پیران مایگانی که در این مؤسسه زندگانی میکنند تمامی شرایط خانگی فراهم آورده شده است. از آنها از یگان چیزی ترکیسی نمیکشند. تنها به آنها دیداری نزدیکان خود نمیرسد و بس است. سرقانون تاجیکستان فرزندان را برای نگاهوبین والدین پیر موظف کرده است. اخیراً قانونگذاران جزا را برای آنهایی که از این مسئولیت سر میپیچند سخت‌تر کردند. اکنون به آنها تا 3 سال زندان تهدید میکند. نزدیکان بسیاری از این پیرانسالان یا در مهاجرت کاری‌اند و یا از تاجیکستان رفتند. بعد جنگ شهروندی در سالهای اول مسکونان خانه‌های پیرانسالان روس زبان‌ها بودند. فرزندان آنها به روسیه رفتند و والدانشان را در تاجیکستان فراموش کردند. حالا نصف کُهансолон این مؤسسه ها مردمی تهجایی اند. در مؤسسه ما زیاده از 50% باشندگان تاجیکان می باشند و تقریبا یک 40% را خلق مردمی روس و باقی مانده را دیگر ملت ها در بر می گیرند. اما ده ها سالخورده های دیگر در تاجیکستان بیرون از مؤسسه های مرکز به سر میبرند و در تنهایی برای زنده ماندنشان کوشش میکنند. آنها در کوچه ها به طلبندگی مشغولند و با نفقه ناچیز زندگی دارند. آمار چنین موسفیدان موجود نیست.